بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. از من ای باد صبا گوی بدانای فرنگ، عقل تا بال گشوده است گرفتارتر است. عجب آن نیست که اعجازی مسیحا داری، عجب این است که بیماری تو بیمارتر است. به اجازه ریاست محترم جلسه، شاعر بزرگ و دانشمند گرامی استاد محمد افسر رهبین، دکتر صبور احمد، رانا اعجاز حسین، دکتر علی بیات و سایر همکارانشان و حاضران گرامی، مقاله من اقبال و مغرب زمین نام دارد که موضوع است بحث گسترده و در این مورد زیاد نوشته شده و شاید هم نوشته من تکرار احسن باشد و القی باشد در این سلسله مبارک. اقبال مشهورترین و اثرگذارترین دانشمند بزرگ نیمه نخست قرن بیستم است که شعر و ادبیات کمترین هنری اوست. او فیلسوف ژرفاندیش، صوفی وارسته، اسلام شناس کمبدیل، عالم عامل، مبارز آگاه و ایثارگر کم نظیر است که خدای خبیر و خیر ناصرین او را به ملت کبیر شرق هدیه داده است. یکی از برازندگی‌های اقبال که حیات سراسر افتخارش را جهت آگاهی بخشی به جهانیان به ویژه ملل شرق و به طور اخص به ساکنان شبه قاره هند وقف کرده بود، این است که اینک با مرور بیش از 8 دهه از وفات او هنوز فرزندان شبه قاره از او تقدیر میکنند و نصیحت‌ها و توصیه‌های او را آویزه گوش خویش قرار میدهند و از چشمسار دانایی او و نصیحت‌ها او می آشامند و بهره میبرند. و اقبال بلند اقبال در زندگی این بوده است که مرحله آموزش جدی و مرحله آموزش جدی خود را در 18 سالگی شهری فرهنگی و باستانی و هنرپرور و دانشپرور لاهور انتخاب کرده است. او در همین شهر آموزش متوسطه و عالی و دوران دانشگاه را سپری کرد و مردم قدرشناس و فرهنگ دوست لاهور هم از مسلمان و عیسایی و هندو و سیک قدر او را دانستند. آفریده ها و آثارش را سخاوتمندانه به چاپ رساندند. برای بزرگ داشتن او محفل ها آراستند و ادارات رسمی و دولتی از او و کارنامه هایش تجلیل و تبجیل کردند. در پای منبر، تریبیون، کرسی درس و سخنرانی‌های او اخلاصمندانه نشستند و شاید کمتر ادیبی در آن دوران این افتخار را کمایی کرده باشد که نشرات و ماهنامه ها و جراید و هفته‌نامه ها در نشر آثار او با هم رقابت مثبت می‌کردند و افتخار اوست که مجله گرانسنگ و وزینی چون نیرنگ خیال یکی از شماره‌هاش را ویژه بزرگداشتی اندیشه‌ها و نوشته‌های او کرده باشد که اقبال این تقدیر و اظهار عقیدت را در دوران حیات کمایی کرده و مجله نیرنگ خیال در 1932 میلادی و دقیقاً 6 سال قبل از رحلت جانگدازی و اقبال نمبر را در بیش از 400 صفحه به نشر سپرده است. بزرگان و ادیبان و دانشمندان و شخصیت‌های فرهیخته آن دوران در مورد اقبال در حیاتش نگاشتند و امروز بعد از 92 سال هم ما وقتی بخواهیم راجع به آن علامه مرحوم مغفور چیزی بنویسیم و یادی همیشه معطر اقبال را در مشام جان خود تازه کنیم، باعث به نیرنگ خیال و به شماره اقبال نمبر مراجعه کنیم و در لابلای هر سطرش اخلاص و فرزانگی مردمان آن دوران را و قدرشناسی را از مردی که خویشتن را وقف مردمش کرده بود با جان و دل لمس میکنیم و حظ میبریم. آنچه به مقاله پیوند دارد، آیا اقبال با مغرب زمین دشمن است؟ وقتی که از اقبال و پیوندی او با مغرب زمین یادآور میشویم، این پرسش بزرگ و مهم به صورت نیرومند مطرح می شود که آیا اقبال با مغرب زمین دشمنی داشت؟ قبل از اینکه پاسخ تحلیلی را بداریم، در آغاز این پرسش را با یک نهی بزرگ پاسخ باید داد. اقبال که از مغرب زمین در نوشته ها با ویژه در سروده هایش که از آن به نام فرنگ یاد میکند، هدفش هیچگاه نفرت از فرنگ و کینه با فرنگ به مثابه یک جغرافیا نیست.
اقبال 20 سال بعد از قیام مردمی و این شمولی 1857 میلادی یا جنگ آزادی، یعنی در 1877 به این دنیای خاکی و پرماجرا قدم میگذارد و لاجرم همه خاطرات و وحشیگری های چشم کبودان فرنگی را از خانوادهش، محیط اطرافش، درسگاه و تعلیمگاهش بار بار شنیده است. چسان افرادی از آن فاصله های دور جغرافیایی و از ورای اقیانوس ها به مهین اقبال یورش آوردند و به تدریج بر مقدرات این سرزمین پهناور جادویی سلطه یافتند و ساکنان اصلی و بومی این دیار را از حق مسیر و سرنوشت که حق پذیرفته شده همان دوران در مغرب زمین بود محروم ساختند و ثروت و دارایی این ملت را چپاول کردند و سلب آزادی ساکنان خطه اقبال را در سر لوحه کشمکش‌های ستمگرانه‌شان قرار دادند. حاکمان و فرمانروان ایشان را اگرچه در حکومتداری ضعیف و ناتوان بودند، زندانی و تبعید کردند و مهمترین عطیه خداوندی که همانا آزادی و حریت بود از ایشان را بودند. آری، اقبال این داستان‌های ظلم و وحشتبار فرنگ را از لابلای حرفها و حکایات بزرگسالان میهن و حتی خانواده‌اش بار بار شنیده است. اما کمال اقبال این بوده است که با وجود این ظلم سریع و ستمی آشکار، او با مغرب زمین و فرنگ به مثابه یک جغرافیا نفرت ندارد. حتی او ساکنان و مردمان فرنگ را نیز به گونه عمومی و عام دشمن نمی‌داند و به عباره دیگر او واژه دشمنی را تعمیم نمی‌بخشد و به همه ساکنان بریتانیایی که کبیرش می‌خواندند اطلاق نمی‌کند، بلکه هدفی از فرنگ همان قشر استعمارگر است، همان هایی که بیرحمانه فرزندان پاک بازی میهنی کبیر اقبال را سنگ دلانه به شهادت رساندند، بر باغ و راغی آنها آتش افروختند، ثروت مادی ایشان را چپاول کردند و به ماورای بهار انتقال دادند و دست آستین برزدند تا ملت عزیز اقبال را از فرهنگ و داشته‌های معنویش نیز تویی کنند. حتی زبان فارسی را که زبان دوم جهان اسلام بود و داشت به یک زبانی بزرگی بین الاقوامی و بین الاقالیم در هند بزرگ که دارای زبانها و نژادهای مختلف و گوناگون بود و داشت به یک زبان دادوستدی بین القومی و مردمی تبدیل می شد و مردمان آن خطه کبیر هم از مسلمان و هندو و سیک و بودیست و عیسایی ژرفترین اندیشه هایشان را توسط آن زبان به جامعه و محیط خیش تقدیم می کردند. استعمار بر این عطیه خداوندی بیرحمانه تاخت. زبانی که غزنویان، غوریان، ترک تباران تیموری و گورکانی و قبل از ایشان لودی ها و سوریای افغان نیز آن را زبان درباری خیش گزیده بودند. استعمارگری پیر و هیلگر فرنگ بدنیت و بدخواه یکی از ضربات کوبنده اش را متوجه این زبان، فرهنگ و ادبیات گوشنبیخی آن نمود. فرهنگی که تقریبا 8 سده در عروق و شرايين ملت‌های ساکنی نمخاره دانش و ادب و فرهنگ و فریختگی و فرزانگی آفریده بود، با یک فرمان ظالمانه از دیوان و دفاتر رسمی زو داده شد. اگرچه مردم قدرشناس هندی کبیر قدر این زبان و فرهنگ و میراث برخواسته از آن را دانستند و اینک تا امروز چراغ این زبان همچنان روشن است و امروز هم از خیبر تا سرندیب، از کشمیر تا داکا، از لاهور تا جمشیدپور، از جلال آباد تا حیدرآباد و شهرهای آبادان دیگر هر جا که بروی زبان و آثار فارسی با قوت اظهاری وجود و خودنمایی میکند و هنرمندان و هنردوستان و فرزندانی اصیل این خطه با کتیبه ها و نوشتن مصرع‌ها، فردها و بیتها و یادگارهایی که با انواع خط و به گونه چشم نواز نگاشته شده است، رواقها، کاخها، گلدسته‌ها، میرابها و دژها را آذین بستند. بله، اقبال فقط با استعمارگر فرنگی سر ناسازگاری و نفرت عمیق دارد، اما به شخصیت‌های فرهیخته آن دیار، به علم و دانش آن و به فرهنگ آن احترام ویژه دارد که شاید برجسته‌ترین شاهد مدعای ما گوش فرا دادن او با استاد تاریخ و فلسفه‌اش توماس آرنولد باشد که به توصیه او رهسپار لندن می شود تا در دانشگاه آن به تحصیلات عالی بپردازد.
اقبال وقتی به فرنگ می رود با شیوه نوین پژوهش آشنا می شود. ورای تحصیل آنچه شرق و میهنش به فقر آن مبتلاست، یعنی علم و دانش و پیشرفت، از وقت و فرصت خود هزینه می کند و با جدیت به فراگیری دانش و علم اندوزی روی می آورد، اما استعمار و اهداف استعمار را فراموش نمی کند، بلکه او را برای رسیدن به آزادی و مقابله فکری با استعمار جریتر می کند و سریعتر. اقبال از فرنگ و مغرب زمین می آموزد، برداشتهای قومش را از پیشرفت و ترقی حاکم در مغرب زمین تصحیح می دارد و به تعبیر خود اقبال او از فرنگ عبرت می گیرد، چه خودی او فرموده است: گرچه دارد شیوه های رنگ رنگ، من به جز عبرت نگیرم از فرنگ. اقبال بزرگ برای برخی مردمی که دلباخته ظاهری فرنگ شدند در سروده نهایت برجسته‌اش که از واژه آن درد می‌بارد و نقش آموزگاریش را در ادبیات آن سرود برجسته می‌کند، خطاب به مردمش در اثر سرمدیش جاویدنامه چنین می‌گوید: قوت مغرب نه از چنگ و رباب، نه ز رقص دخترانی بی حجاب، نه ز سحر ساحرانی لاله روست، نه ز آریان ساقونی از قطع موست. موکمی او را نه از لادینی است، نه فروغش از خط لاتینی است. قوت افرنگ از علم و فن است، از زمین آتش چراغش روشن است. حکمت از قطع و برید جامه نیست، مانی علم و هنر امامه نیست. علم و فن را ای جوان شوخ شنگ، مغز می باید بود نه ملبوسی فرنگ. این سرودکی اسرایشان بیش از 90 سال سپری می شود، پیامیان هنوز تازه است. گویی اقبال امروز در سده 21 از فراز منبری انجمن حمایت اسلام شنوندگانش را درسی فرنگ شناسی و اعتماد به خود می‌دهد، یا از فراز کرسی تدریس در دانشگاه پنجاب لاهور شاگردانش را از تقلید برحذر می‌دارد و به علم واقعی تشویق می‌کند، یا از عقب تریبیون مثل ملیک فرزندان ملتش را به عمیق‌ترین رازها و ریشه‌های پیشرفت تمدن مغرب زمین متوجه می‌سازد و از تقلید کورکورانه و ضعف شدن ظاهری معنی می‌دارد، و یا در میراب شاهی مسجد لاهور نشسته و ابنای وطن را درسی حریت و آزادی می‌دهد. ما مقاله بلند دست چیزا را نمی‌گیرم، فقط در اینجا یک جمله اعتراضیه میگم که چون از اونجا که ایرانی سیاسی و ایرانی تاریخی با هم فرق دارن، مثلا شاعرانی چون مولانا جلال‌الدین محمد بلخی، ناصر خسرو بلخی، دانای یمگان حجت خراسان، مولانا عبدالرحمن محمد جامی، سنایی غزنی و سایر شاعرای دیگر، اینها را بهتر است تا به نام شاعری فارسی زبان نام برد، نه به نام شاعری ایران، زیرا ایرانی تاریخی و ایرانی سیاسی با هم فرق داره و اگر ما اینا بگیم شاعرای فارسی زبان بودن همش را در بر میگیره. بجاست این مقاله را با چاشتی از عطر دلاویزی دیوان اقبال در مورد بانوی فرهیخته ایرانی طاهره قرتلین پایان بخشم تا حسن ختامی باشد از اقبال و یادآوری و یادواری همیشه معطری او. گر به تو افتادت نظرم چهره به چهره رو به رو، شهر دیم غمی تو را نکته به نکته مو به مو، از پی دیدن رخت همچو صبا افتادم، خانه به خانه در به در کوچه به کوچه کو به کو، می رود از فراق تو خون دل از دو دیدم، دجله به دجله یم به یم چشمه به چشمه جو به جو، میری تو را دیلی از این بافته بر قبانش جان، رشته به رشته نخ به نخ تار به تار پو به پو، در دل خویش طاهره گشت و ندید جز تو را، صفحه به صفحه لا به لا پرده به پرده تو به تو، سوز و سازی عاشقان دردمند شورهای تازه در جانم فکند، مشکلاتی کونه سر بیرون زدن باز برنده شم شب خون زدن، قلزم فکرم سراپا استراب ساحلش از زوری طوفانی خراب، گفت رومی وقت را از کف مده ای که می خواهی گشوده هر گره، چند در افکار خود باشی اسیر این قیامت را برون ریز از ضمیر. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با سپاس فراوان. फजल रहमान फाजिल साहब यूके से थे, तो आपसे गुफ्तगू कर रहे थे और इकबाल स्टडीज़ यूके के हवाले से तस्करा कर रहे थे।